مرد وسط خیابون ظاهر میشه. چند ثانیه بعد با یه ماشین تصادف میکنه. پلیس که وسایلاشو میگرده چیزایی پیدا میکنه که نباید وجود داشته باشن. سکه های از آینده، یه نامه از 100 سال پیش. این مرد کی بود؟ از کجا اومده بود؟ سلام رفقا، اینجا تیوا فکت. من اومدم با یک فکت عجیب و غریب. تصور کن یه شب معمولی توی نیویورک. مردم در حال رفت آمد. خیابونا شلوغ، همه چی طبیعی. تا اینکه یه مرد انگار از هوا ظاهر میشه، عین روح. قبل از اینکه کسی بفهمه چی شد، یه ماشین با سرعت باش تصادف میکنه. و اینجا بود که یکی از عجیب ترین پرونده های تاریخ باز میشه. اما چرا؟ صبر کن الان میفهمی. چند دقیقه بعد پلیس میرسه. راننده ماشین تو شوکه. مردم همه گیج شدن. اما عجیب ترین بخش ماجرا تازه شروع شده. پلیس که لباسهای مرد رو بررسی میکنه یه چیزایی پیدا میکنه که عقل از سرشون میپره. یه کارت شناسایی از یه شرکت که 10 پیش تعطیل شده. یه سکه که هیچ وقت تو آمریکا ضرب نشده بود و یه نامه که مهرش برای سال 1876 بوده ولی هنوز نو و سالمه. اینجا بود که پلیس فهمید این مرد اصلا نباید تو سال 1950 وجود می داشت. خب تو اینجایی که یه راز بزرگ رو کشف کنی. پس قبل از این که بریم سراغ عجیب ترین بخش ماجرا یه سوال. اگه یه نفر جلوی چشمتو ظاهر بشه که هیچ اطلاعاتی ازش توی هیچ جای دنیا نباشه، تو چی فکر میکنی؟ کامنت کن نظرتو بدونم. پلیس سریعا تحقیقات رو شروع میکنه. از اسمش استفاده میکنه، رودالف فنتس. ولی مشکل اینجاست هیچ مدرکی ازش تو هیچ دیتابیسی وجود نداشته. انگار این مرد هرگز تو این دنیای ما زندگی نکرده. اما یه مأمور پلیس پرونده های خیلی قدیم رو بررسی میکنه و ناگهان به یه چیز عجیب برخورد میکنه. یه پرونده مربوط به سال 1876 درباره یه مرد به اسم رودالف فنتس که ناپدید شده بوده بدون هیچ رد و اثری. صبر کن، یعنی چی؟ یعنی این همون رودالف فنتسیه که 74 سال پیش ناپدید شده بود؟ یعنی اون از گذشته به اینجا سفر کرده؟ اگه این واقعا یه مسافر زمان بود یعنی کسای دیگه هم ممکنه باشه. اصلا این تنها مورد بوده یا شاید هر روز کسایی از زمانهای مختلف بین ما هستن بدون این که بفهمیم. یه لحظه فکر کن اگه یه روز یکی از آدمای دور و برت مسافر زمان باشه تو چطوری میفهمی؟ نظرتو بنویس. حالا بیایم یه لحظه علمی بهش نگاه کنیم. آیا سفر در زمان واقعا ممکنه؟ طبق نظریه نسبیت انیشتین اگه شما با سرعتی نزدیک به نور حرکت کنی زمان برای شما کندتر میگذره. یعنی تو میتونی سفر کنی ولی فقط به آینده. اما سفر به گذشته اینجاست که داستان پیچیده میشه. تئوریایی هست که میگن با پیچش‌های فضا و زمان میشه گذشته رو دید. ولی آیا میشه توش سفر کرد؟ یه سوال بزرگ اینجاست. اگه سفر در زمان ممکنه چرا رودالف فنتس دقیقاً وسط یه خیابون ظاهر شده؟ یعنی دستگاهش خراب شده بود یا شاید یه نفر نمیخواست اون زنده بمونه. ولی خب یه زاویه دیگه هم هست. شاید این یه افسانه شهریه. برخی محققا این داستان ساختگیه و اولین بار توی یه کتاب علمی تخیلی مطرح شده. یعنی ممکنه همش یه دروغ باشه. اما اگه این فقط یک افسانه است چرا یه گزارش پلیس با همین جزئیات توی آرشیوهای نیویورک پیدا شده؟ یعنی چی؟ یعنی شاید واقعا همچین اتفاقی افتاده ولی یه نفر نمیخواد که ما بفهمیم. اگه این یه داستان ساختگیه پس چرا مدارک نشون میده که ممکنه واقعی باشه؟ یا شاید کسی نمیخواد ما بفهمیم که سفر در زمان ممکنه. اگه میخوای بدونی چه رازهای دیگه‌ای تو تاریخ مخفی شده دکمه سابسکرایب رو بزن چون چیزایی هست که باید بدونی. حالا این داستانو شنیدی، تو چی فکر میکنی؟ آیا رودالف فنتس یه مسافر زمان واقعی بوده یا فقط یه داستانی که نسل به نسل پیچیده تر شده؟ یا شاید هنوز جایی یه مدرک واقعی وجود داره که این معما رو برای همیشه حل کنه؟ نظرتو تو کامنت ها بگو، شاید با همین معما رو حل کنی.